سلام عرض میکنم خدمت همکاران محترم. در این آموزش میخوام در مورد فریم دزدی و کم کردن فریم ها در نرم افزار پریمیر خدمتتون اطلاعاتی رو بدم. دیدید حتما در کلیپ های مختلف مثل کلیپ های فان یا کلیپ های پشت صحنه تصاویر به صورت پرش در واقع داره پلی میشه، انگار که یک سری فریم ها در تصویر کم شده. در نرم افزار ادیوس خدمتتون توضیح دادیم که به چه صورت این جلوه رو میتونید بسازید. حالا میخوایم ببینیم که در نرم افزار پریمیر این جلوه رو چطور میتونیم اجرا بکنیم. در قسمت افکت ها سرچ بکنید تایم. در این قسمت افکت پست ریس تایم رو دارید. این رو روی فیلم خودتون قرار بدید. اینجا فریم ریت رو زده 24، بر مبنای 24 داره محاسبه میکنه. ما فریم ریت رو به عنوان مثال میذاریم روی عدد 3، یعنی از هر 25 فریم در طول یک ثانیه شما 3 فریمش رو به ما نمایش بده. این هم میشه حالت ما. حالا میتونید این عدد رو به دلخواه کمتر یا بیشترش بکنید. در قسمت ویدیو افکت، کالر کارکشن، افکت کالر بالانس HLS رو میندازم و در این قسمت ساتوریشن رو کم میکنم تا کلیپ ما سیاه‌سفید بشه. در قسمت مجدد همون ویدیو افکت، لومیتری کالر رو روی فیلم میندازم. در قسمت ویکنت میام اطراف اون رو کمی تغییر رنگ میدم، فدرش رو زیاد میکنم، رنگش رو هم کمی مشکی میکنم. این هم نتیجه کار ما. امیدوارم که استفاده کنید و لذت ببرید. موفق باشید.